چطور یه چوپان ساده و بدون سرمایه غول‌های بیزینس آمریکا رو به زانو درآورد؟ درود بر شما. اینجا چنل و پادکست وبX24 و من نیما هستم. فرقی نمیکنه که الان ویدیو ما رو از یوتیوب نگاه میکنی یا صدای من رو از اسپاتیفای، کست باکس یا اپل پادکست و یا برنامه پخش پادکست میشنوید. امروز دست گذاشتیم روی داستان شگفت انگیز و کاملا واقعی برند چوبانی. پیشنهاد میکنم تا آخر این ویدیو همراه من باش، چون قراره کلی درس بیزینسی یاد بگیری. اگر این مدل مستندها رو دوست داری، همین الان با لایک و کامنت توی پلتفرمی که هستی بهمون انرژی بده. اگر هم هنوز ما رو دنبال نکردی، دکمه سابسکرایب یا فالو رو بزن و زنگوله رو روشن کن تا برنامه‌های بعدی رو از دست ندی. پس اگر آماده ای بزن بریم. داستان ما از کوهستان‌های بخش شرقی کشور ترکیه شروع میشه. حمدی اولوکایا توی یه خانواده کوچ‌نشین به دنیا آمد. کار اصلی خانواده ایشون پرورش گوسفند و درست کردن پنیر و ماست و لبنیات بود. حمدی از همون بچگی یاد گرفت که چطور باید با سختی‌های کار تولید دست و پنجه نرم کنه. از دوشیدن شیر در سرمای استخوانسوز تا خوابیدن کنار گله در قلب تاریکی. اون برای تحصیل به دانشگاه آنکارا رفت و رشته علوم سیاسی خوند. اما سال 1994 تصمیم گرفت برای آینده‌ای بهتر و یادگیری زبان انگلیسی به آمریکا سفر کنه. حمدی وقتی وارد آمریکا شد پول زیادی نداشت، زبان هم خیلی بلد نبود و برای گذران زندگی توی مزرعه ها کارگری میکرد. اما اون یه پیشینه خیلی قوی در شناخت لبنیات داشت که بزرگترین دارایی پنهانش بود. سال 2005 حمدی در حال خواندن برگه های آگهی فروش بود که دید یک کارخونه 100 ساله و قدیمی لبنیات که متعلق به شرکت بزرگ کرفت بود به فروش گذاشته شده. این شرکت بزرگ به این نتیجه رسیده بود که این کارخونه دیگه سودی نداره و میخواست هر طور شده از شرش راحت بشه. اما حمدی وقتی ماست‌های امریکایی رو چشید متوجه یه ایراد بزرگ شد. ماست‌های اونجا شل و پر از شکر و مواد افزودنی بود و اصلاً شباهتی به ماست‌های سنتی و غلیظ کوهستان نداشت. ایشون با گرفتن وام از ادارات کسب و کار و بانک‌های کوچیک آمریکا این کارخونه مخروبه رو خرید و با 5 تا کارگر شروع کرد. اینجا به یه اصل مهم در مارکتینگ میرسیم: قانون اقیانوس آبی. این قانون میگه به جای جنگیدن در یک بازار شلوغ و پر از رقیب، منظورش اقیانوس سرخ، باید دست روی نیاز و بخشی از بازار بذاری که تا حالا کسی سراغش نرفته، یعنی اقیانوس آبی. اجازه بده یه مثال بزنم بهتر متوجه بشی. فرض کن توی یه خیابون همه دارن ساندویچ و فست فود میفروشن و قیمت‌ها رو هی پایین میارن تا مشتری بگیرن، ولی تو میای به جای فست فود یه مغازه غذاهای خانگی و کاملا ارگانیک باز میکنی. اینطوری دیگه رقیبی نداری و بازار جدید خودت رو ساختی. آقای حمدی هم دقیقاً همین کارو کرد. وارد جنگ ماست‌های شیرین آمریکایی نشد، بلکه بازار ماست غلیظ سنتی رو باز کرد. و سال اول برای حمدی مثل یک کابوس بود. پولی که از وام گرفته بود رو صرف خرید شیر و راه اندازی دستگاه‌های قدیمی کارخونه کرد. کارخونه هیچ سودی نمیداد و حمدی حتی پول نداشت که دستمزد همون 5 تا کارگر رو بده. بانک‌ها مدام زنگ می‌زدن و تهدید به بستن کارخونه می‌کردن. در همین زمان یکی از دستگاه‌های اصلی خنک کننده خراب شد و بخش زیادی از شیرها خراب شدن. این یعنی یه زیان بزرگ. اما حمدی به جای ناامید شدن خودش آستین‌ها رو بالا زد، شب‌ها روی کارتون‌های کارخونه خوابید و با کمک کارگرها دستگاه رو تعمیر کرد. اینجا به یه قانون طلایی دیگه مدیریت میرسیم:
قانون خطای کاهش پشیمانی. این قانون رو اولین بار جف بزوس مطرح کرد. طبق این اصل وقتی میخوای یه تصمیم سخت بگیری باید خودت رو در سن 80 سالگی تصور کنی. از خودت سوال میکنی، میگه آیا از انجام ندادن این کار پشیمون میشی یا نه؟ فکر کن شما یه شغل کارمندی امن داری اما همیشه دوست داشتی مغازه خودت رو داشته باشی. اگر در 80 سالگی از راه اندازی نکردن اون مغازه پشیمون میشی، پس باید همین الان خطراتش رو بپذیری و انجامش بدی. حمدی هم میدونست که الان کارخونه رو رها کنه تا آخر عمر پشیمون میمونه که چرا شانسش رو امتحان نکرد. وقتی کارخونه به سوددهی اولیه رسید و نام ماست چوبانی سر زبونها افتاد، حمدی یک کار شگفت‌انگیز کرد. ایشون دید که کارگرها با تمام وجود دارن کار میکنن و کارخونه رو مثل خونه خودشون میدونن. پس تصمیم گرفت 10% از سهام کل شرکت رو که میلیون‌ها دلار ارزش داشت به طور کاملا رایگان به کارگرهای کارخونه بده. ایشون گفتش که این آدما همراه من توی خاک و خل کار کردن و این ثروت حق ماست. با این کار کارگرهای ساده و مهاجر صاحب ثروت زیادی شدن و انگیزشون برای رشد شرکت چندین برابر شد. دوباره اینجا به یک قانون توی مدیریت سرمایه‌های انسانی میرسیم. اصل همراستایی منافع. این اصل میگه که اگه سود نیروی کار با سود صاحب کار گره بخوره، بازدهی به بالاترین حد ممکن میرسه. یعنی کارمند حس کنه رشد شرکت مستقیم روی زندگی خودش تأثیر مستقیم داره. مثلا اگر به بازاریاب مغازه فقط حقوق ثابت بدی، براش فرقی نداره چقدر بفروشه. اما اگر بگی به ازای هر فروش مقدار درصدی رو به خودت میدیم، ایشون با تمام توانش برای تو مشتری میاره. وقتی ماست چوبانی وارد بازار شد، غول‌های لبنیات آمریکا متوجه خطر شدن. اونها سعی کردن با پر کردن قفسه‌های فروشگاه چوبانی رو حذف کنن، اما حمدی یه ترفند فروش زد. اون اجازه نداد ماست چوبانی در بخش محصولات رژیمی و خاص بذارن، بلکه اصرار کرد که ماستش باید در قفس اصلی لبنیات کنار بقیه ماست‌های معمولی باشه تا مردم عادی بهش دسترسی داشته باشن. و در عرض چند سال چوبانی بیش از 50% بازار ماست یونانی امریکا رو گرفت و به یک شرکت میلیارد دلاری تبدیل شد. در اینجا به قانون معروف 2080 یا همان اصل پارتو میرسیم. این قانون میگه که در هر کاری 80% از دستاوردها و نتایج فقط از 20% تلاش‌ها و کارها به دست میاد. در بیزینس یعنی 80% درآمد شما فقط از 20% از مشتری‌ها یا محصولاتت به دست میاد. مثلا شما یه مغازه لباس فروشی رو در نظر بگیر، شاید 100 مدل لباس داشته باشه، اما 80% پولی که در میاره فقط از فروش 20 مدل لباس پرطرفدار و اصلی و اورجیناله. حمدی هم به جای تنوع دادن به محصولاتش تمام تمرکزش رو گذاشت روی همون 20% محصول اصلی، یعنی ماست غلیظ ساده و میوه‌ای، و با همونها بازار رو قبضه کرد. بعد از این موفقیت بزرگ، غول‌های چند ملیتی لبنیات در امریکا که میلیاردها دلار سرمایه داشتند به طور کامل روبروی چوبانی ایستادند. رقیب‌ها به فروشگاه‌های زنجیره‌ای پول میدادن تا ماست چوبانی رو در بدترین جای قفسه‌ها بذارن یا اصلا ازش خریداری نکنن. حتی شرکت‌های رقیب تلاش کردن با خریدن مزارع بزرگ شیر زنجیره تامین چوبانی رو قطع کنن تا حمدی نتونه شیر خام پیدا کنه. اما ضربه سهمگین‌تر از درون زندگی خودش اومد. همسر سابقش درست در روزهای اوجگیری شرکت
یه پرونده دادگاهی بزرگ باز کرد و ادعا کرد که بخش بزرگی از سهام چوبانی متعلق به ایشونه. این دادگاه‌های فرسایشی و طولانی همراه با دروغ پردازی رسانه‌ها برای خراب کردن نام برند میتونست هر بیزینسی رو زمین بزنه. اما حمدی به جای وارد شدن به حاشیه‌ها تمرکزش رو گذاشت روی بازاریابی دهان به دهان خود مردم. ایشون با سرمایه‌گذاری روی یک کارخانه بسیار بزرگ در ایالات آیداهو ظرفیت تولید رو اونقدر بالا برد که رقیب‌ها با پایین آوردن قیمت هم نتونستن جلوی سیل تقاضای مردم رو بگیرن. اگر امروز نگاهی به امپراتوری چوبانی بندازیم، ابعاد این کارآفرینی ما رو شگفت زده میکنه. حمدی کارش رو با 5 تا کارگر شروع کرد، اما امروز چوبانی بیش از 3000 کارمند مستقیم داره. جالب اینجاست که زنجیره تأمین و خرید روزانه میلیون ها لیتر شیر از مزارع بومی باعث شده چرخش مالی این شرکت زندگی بیش از 10,000 خانوار و کشاورز رو در سراسر آمریکا بچرخونه و نون به سر سفره‌هاشون بیاره. سرمایه‌گذاری‌های حمدی فقط به امریکا محدود نشد. ایشون کارخانه دوم در آیداهو ساخت که بزرگترین کارخانه تولید لبنیات در کل جهان به شمار میره. چوبانی بعد از اون وارد بازار استرالیا شد و یک کارخانه بزرگ هم در ملبورن راه اندازی کرد. امروز ارزش این شرکت از مرز 10 میلیارد دلار گذشته و محصولاتش به کشورهای مختلف جهان صادر میشه و سهم بزرگی در تکون دادن اقتصاد بخش لبنیات داشته. حمدی اولوکایا بعد از رد کردن این طوفان‌ها وقتی به ثروت میلیارد دلاری رسید، راهش رو از بقیه سرمایه‌دارهای بزرگ جدا کرد. ایشون بخش بزرگی از دارایی خودش رو به بنیادهای کارآفرینی و کمک به پناهنده‌ها و مهاجران سراسر جهان اختصاص داد. ایشون پیمان بخشندگی رو امضا کرد و متعهد شد که بیش از نیمی از ثروتش رو در راه کارهای بشردوستانه بده. حمدی توی کارخونه‌هاش به مهاجرانی که از تمام کشورها کار داد و سیستم آموزش زبان رایگان براشون گذاشت. ایشون میلیون‌ها دلار به آژانس‌های پناهندگان سازمان ملل و مراجع کمک رسانی به زلزله زدگان و آوارگان جنگی یاری کرد و ثابت کرد که یک کمپانی موفق فقط یک ماشین چاپ پول نیست، بلکه ابزاریه برای اینکه دنیای بهتری برای انسان‌ها بسازه. امروز کارخانه چوبانی یکی از بزرگترین تولید کننده های لبنیات در کل جهانه. درس بزرگ این داستان کاملا واقعی اینه که برای راه انداختن یه بیزینس بزرگ نیازی نیست با راه‌های عجیب غریب و ایده‌های فضایی شروع کنی. کافیه نیاز پنهان بازار رو بشناسی، با آدم‌های مجموعت منصفانه رفتار کنی و در روزهای جنگ بازار تمرکزت رو بذاری روی کیفیت محصول و کم نکنی. خیلی ممنونم که تا اینجای داستان همراه من در چنل وب24 بودی. فرقی نداره که الان توی یوتیوب هستی یا داری توی مسیر سرکار و پشت فرمان پادکست ما رو از اسپاتیفای، کست باکس یا اپل پادکست گوش میدید. خوشحالم که در هر محیطی همراه ما هستی تا در کنار هم درس‌های تجاری رو یاد بگیریم. اگر این مستند براتون مفید بود، با لایک، کامنت و اشتراک گذاری اون با دوستان علاقه‌مندتون به ما کلی انرژی بدید. با سابسکرایب و فالو کردن چنل وب24 کمک میکنید تا خانواده ما هر روز بزرگتر و بزرگتر بشه و ما هم بتونیم هر روز مستندهای پربارتر و قوی‌تر براتون آماده کنیم. تا ویدیو بعد و برنامه بعدی شما رو به خدای برکت و سلامتی و شادی میسپارم.